سلام، به آرامیا خوش اومدید. مدیتیشنی که میشنوید مربوط به یکی از دوره‌های اپلیکیشن آرامیا است. برای استفاده از 7 روز اشتراک رایگان به سایت آرامیا به آدرس aramia.me مراجعه کنید. سلام. به تمرین آرامش فوری در 3 دقیقه خوش اومدین. اگر سراغ انجام این تمرین اومدین یعنی احتمالاً نیاز به آرامش و برطرف کردن فوری استرس دارین. پس بیاین در چند لحظه ذهن و بدن رو آروم کنیم. در یک وضعیت راحت قرار بگیرید و چشمهاتون رو ببندید. با چند نفس عمیق شروع کنید تا از هر جا که بودید به اینجا و اکنون برگردید. نفسهای عمیق و طولانی بکشید. نفس به درون و نفس به بیرون. اجازه بدین اگر تنش یا گرفتگی در بدن وجود داره شل و رها بشه. نفس رو در حالی که به درون جریان داره دنبال کنید و به تغییر دم و بازدم توجه کنید و همونطور که نفس بیرون میاد اون رو تا انتها دنبال کنید. بگذارید با هر بازدم و بیرون اومدن نفس بدن سنگین بشه و در صندلی یا بالشتک بیشتر فرو برید. بگذارید افکار بیان و برن. اونها رو مثل ابرهایی که در آسمون شناور هستن و میان و میرن تماشا کنین. با رها کردن افکاری که استرس رو به وجود میارن خودتون رو از استرس و نگرانی رها کنید. به نفسها اجازه بدید تا ذهن شما رو آروم و متمرکز کنن. موقع نفس کشیدن به ماهیت متغیر زندگی و اینکه همه چیز درست مثل نفسها میان و میرن توجه کنید. حالا که تمرین رو به پایانه توجهتون رو آروم به اتاق برگردونید و هر وقت که آماده بودید چشمهاتون رو باز کنید. امیدوارم بتونید این آرامش رو در طول روز همراه خودتون داشته باشین. زندگی پیش روی ماست و آرامیا همراه شما. برای گوش دادن به مدیتیشن های تکمیلی به اپلیکیشن آرامیا مراجعه کنید و از 7 روز اشتراک رایگان لذت ببرید.